سلام و درود به همه دوستان عزیز. به پادکست امروز خوش اومدین. امروز میخوام در مورد یکی از ضرب‌المثل‌های معروف فارسی صحبت کنم. ضرب‌المثل امروز هست: هر که خربزه میخورد، پای لرزش هم مینشیند. که در فارسی گفتاری میگیم هر که خربزه میخوره، پای لرزش هم میشینه. تو این پادکست به تاریخچه، معنا، کاربرد و مثالهای این ضرب‌المثل خواهیم پرداخت. پس با من همراه باشید. ضرب‌المثل هر که خربزه میخوره، پای لرزش هم میشینه به معنای اینه که هر کس کاری انجام میده باید عواقب اون رو هم بپذیره. این ضرب‌المثل از زمانهای قدیم در فرهنگ ایرانی رواج داشته و به نوعی به مسئولیت پذیری افراد اشاره داره. داستان تاریخی دقیقی برای این ضرب‌المثل وجود نداره، اما به طور کلی این ضرب‌المثل به این معناست که هر عملی نتیجه‌ای داره و فرد باید مسئولیت کارهای خودشو بپذیره. اگه تا حالا خربزه خورده باشین، احتمالاً متوجه شدید که کمی گلوتون درد گرفته یا آبریزش بینی پیدا کردین یا حتی ممکنه سرما خورده باشین. در عین حال هم این میوه بسیار خوشمزه است و آدم نمیتونه خودش رو کنترل کنه و خربزه نخوره. مخصوصاً که وقتی رسیده و شیرین باشه. در عین حال هم که وقتی خربزه میخوریم کمی حالمون بد میشه. و به احتمال زیاد تاریخچه این ضرب‌المثل به این ویژگی خربزه برمیگرده. چون هر کی که خربزه میخوره پای لرزش هم باید بشینه. یعنی باید انتظار داشته باشه که حالش بد بشه، تو تنش لرز بیفته، سرما بخوره، گلوش درد بگیره و دلیلش هم خوردن خربزه است. پس باید عواقب کارهات رو بپذیری. چون خربزه خوردی پس احتمالاً حالت بد میشه. برای همین از این ضرب‌المثل به معنای پذیرش عواقب اعمال استفاده میشه. به عبارت دیگه، اگر کسی تصمیم به انجام کاری میگیره، باید آماده پذیرش عواقب اون هم باشه. این ضرب‌المثل در موقعیت‌های مختلفی کاربرد داره. مثلا در مسائل روزمره، تصمیمات مهم زندگی، در محیط کار. برای درک بهترش بیاین چند تا مثال با هم ببینیم. سهراب و آرمان دو دانش آموز هستند که با هم در مورد امتحان فردا صحبت میکنن. سهراب: من تصمیم گرفتم که تو امتحان تقلب کنم. آرمان: هر کی خربزه میخوره پای لرزش هم میشینه. اگه گیر بیفتی باید عواقبش رو هم بپذیری. یه مثال دیگه بزنیم. سپیده: من میخوام یک کسب و کار جدید راه اندازی کنم، اما میترسم که شکست بخورم. سحر: هر کی خربزه میخوره پای لرزش هم میشینه. اگه موفق نشدی باید مسئولیتشو بپذیری و از تجربیاتت درس بگیری. همینطور که دیدین این ضرب‌المثل میتونه در مکالمات روزمره به کار بره تا به دیگران یادآوری کنید که هر تصمیمی که میگیرن عواقبی داره و باید آماده پذیرش اون باشن. برای نمونه اگر کسی تصمیم به انجام کاری پرخطر میگیره، میتونید با استفاده از این ضرب‌المثل بهش یادآوری کنید که باید مسئولیت عواقب اون رو بپذیره. حتی زمانی که فردی کار اشتباهی انجام داده، تصمیم اشتباهی گرفته و بعد با عواقب بدی روبرو میشه هم میتونید از این ضرب‌المثل استفاده کنید. برای نمونه سهراب تصمیم میگیره در امتحان تقلب کنه و گیر میفته. معلم متوجه میشه که اون تقلب کرده و سهراب دیگه نمیتونه امتحان بده و اون درس رو میفته. وقتی که سهراب ناراحت میشه و ناراحتیشو بیان میکنه، اینجا آرمان بهش میتونه بگه که هر کی خربزه میخوره پای لرزش هم میشینه. تو تصمیم گرفتی که توی امتحان تقلب کنی. تو این تصمیم اشتباه و پرخطر را گرفتی. حالا هم که گیر افتادی پای لرزش بشین. یعنی قبول کن که باید این درس رو دوباره امتحان بدی و این درس رو افتادی. پس نباید شکایت کنی و از دست هیچ کسی نباید ناراحت باشی. تصمیم تو بود و این هم نتیجه تصمیمته. خب دوستان، امیدوارم که از این پادکست لذت برده باشین و بتونین از این ضرب‌المثل در مکالمات روزمره خودتون استفاده کنید.
اگر دوست دارین در مورد موضوعی یه پادکستی ضبط کنیم یا دوست دارین در مورد معنی و کاربرد ضرب‌المثلی بیشتر بدونین، حتما توی کامنت ها برای من بنویسین. برای حمایت از کانال Learn Persian with Asal میتونید اونو سابسکرایب کنید و برای حمایت بیشتر میتونید به پیتریون من سر بزنید. فایل MP3 و PDF این پادکست رو هم میتونید توی پیتریون من پیدا کنید. البته میدونید که هیچ موقع هیچ اجباری نیست، اما من بسیار قدردان حمایت‌های شما هستم. برای اطلاعات بیشتر در مورد کلاس‌های آنلاین فارسی هم میتونید به persian.by.asal@gmail.com ایمیل بزنید. برای گوش دادن به پادکست و ضرب‌المثل‌های فارسی دیگه میتونید یکی از این 2 ویدیو رو انتخاب کنید. بوس به کله هاتون. اسم من عسله. مرسی که به پادکستم گوش دادین. دوستتون دارم. خداحافظ.